ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён». китоби сеюм, гуфтори 90. ضبطکاری‌های قتیبه ابن مسلم و آغاز مبارزه‌های استقلال خواهانه مردم خراسان و ماوراء النهر. در زمان خلافت عبدالملک ابن مروان سالهای 685-705 وضع داخلی مرکز خلافت به نظام آمده، حرکت و آشوب‌های دعواگران مسند خلافت سرکوب کرده می شود. پس از این سیاست متحد نمودن کشورهای دوردست آشوب پیشه آغاز می یابد. منطقه خراسان و ماوراء النهر که تدریجاً به یکی از نقطه‌های نزاع و مبارزه‌های ضد امویان تبدیل یافته بود، به دست واری سختگیر و بی‌شفقت نیاز داشت. شاید از همین خاطر یکی از سرلشکران ظالم، مکار و زیرک امویان قتیبه ابن مسلم سال 704 واری خراسان تعیین می گردد. او فتح ماوراء النهر و مطیع نمودن حاکمان سرکش را مقصد نهایی خود قرار داده، قبل از همه می‌خواست از پراکندگی مملکت و مخالفت اشرافان محلی استفاده نماید. سرکوبسازی اسیان موسی نخستین اقدامی که او هنوز به خراسان نرسیده پیش گرفت، به مقابل اسیان حاکمی سرکش و استقلال خواه موسی ابن عبدالله دسته لشکری 15,000 عثمان ابن مسعود را هدایت نموده دستور داد که با اخشید سوخت ترخون و شاه ختلان شهبال اتفاق ببندد و موسی گردنکش را از دستگیری حاکمان محلی محروم سازد. موسی در نتیجه محاصره 2 ماهه دسته‌های مشترک در قلعه ترمیز استوارانه مقابلیت نموده با سپاه 8,000 در 3 سمت می جنگید. عاقبت بعد 15 سال استقلالیتش هنگام رخنه زدن محاصره سال 705 در جنگ نابرابری اتحاد عربها با سغدیان و ختلانیان کشته شد. قتیبه ابن مسلم که مکتبی نبردهای بی امان، قتل و کشتار، تعقیب و جزادهی واری عراق حجاج ابن یوسف ظالم را گذشته بود، برای ترساندن چشم آشوبگران و استقلال خواهان و سرکوب ساختن مردم آزاداندیش از فتنه و دسیسه، تحقیر و جزادهی، قتل و کشتار، خلص از همه گونه اصولهای خیانت و ناجوانمردی بسا ماهرانه استفاده می کرد. قتیبه ابن مسلم به مثال شاگردی بود که از استادش حجاج ظالم او در عراق بیش از 130,000 مخالفان سیاست امویان را شخصاً به کشتن داده است، 10 سر و گردن می گذراند. او ضبطکاری و غارتگری و تاخت و تازهای اصطلاحگرانه واریان دست نشان عربها عبدالله ابن امیر، قیس ابن حیثم، عبیدالله ابن زیاد، سعید ابن عثمان، سلم ابن زیاد و دیگران را ادامه داده، در عین حال اصطلاحی متشکلانه
فتح پی در پی و سیاستی هدفمندی مطیع نمودن سرزمینی آسیای میانه یا به قول عربها ماوراء النهر را پیش گرفت. او در این راه به اصول کیها آزمودهش جدایی انگیز و شکست ده تکیه نموده به قول طبری با ملک چغانیان تیش اعور اخشیدی سوخت ترخون حاکمانی اهارون و شومان با وعده نگاه داشتنی مسندی سابقه اشان طرح دوستی انگیخت و به نیست کردنی دشمنان خلافت امویان شروع نمود. خروج نیزک. یکی از رقیبان سرسخت خلافت و حاکمان استقلال خواه بعد مرگ موسی ابن عبدالله پادشاه قلعه بادغیس نیزکی ترخان بود که 2 دفعه یعنی سالهای 703 و 704 از جانب والی سابق خراسان یزید ابن محلب سرکوب شده باشد هم قلعه را از نو گشته می گرفت و استقلالیت خود را اعلان می کرد. نیزک اصلا از نسب شاهان هیتاری و مردم استقلال خواهی بلخ بوده. در داخل قلعه بادغیس 8000 سپاهی جانبدارش را گرد آورده حاکمیت عربها را اعتراف نمی کرد. او با تاخت و تازهای ناگهانیش واریان عرب را بی سرانجام می نمود و حتی سپاهیان عرب را اسیر می گرفت و به قول طبری گروه از اسیران مسلمان به دست او اندر بود. قتیبه به نیزک نامه نوشته او را امان داد، آزاد کردن سربازان مسلمان را درخواست و به صفت فرمانده لشکری افزون و جنگ آزموده اش را برای شرکت ورزیدن در غزاهای من بعد اسلام دعوت کرد. نیزک بعد گرفتن نامه قتیبه و چندین بار تشریف آوردن رسول او سلیم ناصح به وعده های افسونی والی نو فریفته شده به مرو آمده صلح بست، اسلام پذیرفت و در چندین لشکرکشی های او از جمله فتح پیکند و فاریاب سال 706 شرکت ورزید. او در جریان محاربه های پیکند و فاریاب ظلم و خونریزی های بیشمار قتیبه را با چشم سردیده نهاد و سیرتش را شناخت و از او رخصتی به تخارستان بازگشتن پرسید. با همین رابطه و همکاریش را با این لشکرکشی بی ترحم قطع نموده از اعتراف حاکمیت عربها دست کشید. او به دره خلم آمده اسیان ظاهر کرد و سوی ملیکان بلخ، مروارود، طارقان و کابلشاه کس فرستاده آنها را به مقابل قتیبه دعوت نمود. او عامل قتیبه در تخارستان الشذی جبغو را اسیر گرفت و به مقابل عربها لشکرخون داشت. برای بر ضد عربها جنگیدن چندین سپاه بدان و دهقانانی وطن پرست از جمله سپاه بدی بلخ، شهرک نام آشوبگری از طارقان، تارسل نام رادمرد از جرجان و بادام نام دهقان از مرو رضایت دادند. حتی کابلشاه پشتیبانی را از نیزک وعده داده حمایه اهل عیال و اموال او را به ذمه گرفت. قتیبه ناچار همراهی برادرش عبدالرحمن ابن مسلم با دسته لشکری 12,000 به سمت بلخ حرکت کرده در مضافات بروکن و سمنگان موقع گرفت.
او حاکمانی موجوده بلخ، مرورود، فراب، جوزجان، طارقان و چغانیان را وادار نمود که لشکر گنداشته با سپاهی او بی‌پیوندند. نیزک با لشکری نچندان زیاد در قلعه دغور بغلان استحکام گرفته به عربها هجومی ناگهانی می آورد. قتیبه و برادرش عبدالرحمن با لشکری افسون خیش راه‌های اساسی از جمله تنگنای دره غزره را بند نموده آمدن سپاه‌های امدادی را به یاری نیزک باز می داشته. در این هنگام حاکمی روستای عروبی خان به امان پرسیدن آمده به عربها راه نهانی قلعه دغول را نشان داد. عربها از راه نهانی به قلعه حمله آوردند. نیزک از آنجا به قلعه فتجای سمنگان فرار نموده مقاومت را ادامه بخشید. قتیبه به استنطاق اسیران و ساکنان طارقان، بغلان و بادغیس رو آورده شهرستانی کهنی بلخ، آتشکده نوبهار و دیگر معبدهای موجوده تخارستان را به خاک یکسان نمود. موافق اخبار علمای تاریخ او برای ترساندن چشم مردم هزارها آشوبگران را در فاصله 4 فرسخ تقریباً 22 کیلومتر به دار آویخت. قتیبه بعد محاصره طولانی قلعه فتجا نیزک را امان داده با نیرنگ اسیر گرفت و عاقبت سرش را بریده به دمشق پایتخت خلافت فرستاد. پیروزی قتیبه اساساً بر اثر پراکندگی ملک‌های ماوراء النهر و خراسان، مخالفت میان پادشاهان و حاکمان مستقل و نیم مستقل و به حاکمان خرد و ریزه تقسیم شدن این سرزمین میسر می گشت. مثلا وقتی که نیزک با میانروی بعضی دوستان سابقش از غایت ناچاری و بی‌علاجی به وعده امان بخشیدن و قسم صداقت خوردن قتیبه باور کرده از قلعه سمنگان به قرارگاهی او آمد، در اطراف سرلشکری عرب پادشاهان و حاکمان محلی شومان، اهارون، ختلان، چغانیان و بلخ حضور داشتند. حتی بعضی اخشید و خداتهای خیانت پیشه به مثل ملیک چغانیان تیش اعور کیها به جانب قتیبه گذشته می‌خواستند رقیبان محلی خود را با دست اون نیست کنند و منصبشان را نگاه دارند. قتیبه محض با هدایت و یاوری بعضی حاکمان محلی از جمله تیش اعور از دریای جیهون گذشته سال 706 به سوی بخارا رهسپار گردید و در سری راه پیکند را ضبط نمود. چنان که گفتیم به این فتوحات قبلی قتیبه رادمردی استقلال خواه نیزکی ترخان نیز با اهل سپاهش پیوسته از سرلشکری مسلمانان پشتیبانی عدالت و انصاف را چشمدار بود. پیکند در آن زمان یکی از شهرهای تجارتی آباد و پیشرفته منطقه ماوراء النهر بوده اهالیش به عربها مقابلیتی سخت نشان دادند. در محاربه های شدید پیکند که در حمایه آن دسته های سپاه فدایی سوخت شرکت داشتند، عربها چندین بار به عقب نشینی مجبور شده تلفات زیادی دادند. ولی محاصره طولانی شهر به قدر از 2 تا 10 ماه ادامه یافته است و از جانب عربها بسته شدن راه‌های اساسی علاقه حمایتگران را به تسلیم شدن وادار نمود. قتیبه بعد استنطاق و سرکوب ساختن اهل پیکند راه بخارا را پیش گرفت، اما هنوز 5 فرسخ نرفته خبری آشوب دوباره شهر و کشته شدن دست نشانان عرب به گوشش رسید.
او ناچار بازگشته پیکند را دوباره ضبط نمود. مبارزان شهر را از دم تیغ گذرانده زنان و کودکان را به غلامی برد. او از پیکند این دفعه غنیمت خیلی زیاد، زر و زیور، جامه و متاعهای خوشبافت، یراق و اسلحه و دیگر لوازمات جنگی را غارت نمود. تبری می نگارد که در میان اسیران تاجری یک چشمه جان خود را خریدن خواسته به عوضش 5000 جامه حریری چینی قیمتش 1000 دیرم پیشنهاد کرد. ولی قتیبه مکار هم تاجر را کشت و هم جامه ها را صاحب شد. از جمله غنیمت های پیکند بوت زرین بود 50,000 مسقال و 2 مرواریدی بزرگ، چنان که قتیبه اندران شگفت بیماند از بزرگی و روشنی آن. قتیبه بعد خراب ساختن پیکند به سوی بخارا حرکت کرده. در مضافات رامیتن با نیروی مشترکی سپاهیان بخارا، سمرقند و ترکانی به امداد رسیده دچار آمد. این نیروی متحده سپاه افزونی برادری قتیبه عبدالرحمن ابن مسلم را به محاصره گرفته احوال عربهای استیلاگر را خیلی تنگ نمودند. از بس که لشکری متحده اهل بخارا، سوخت و اردوی ترکان نقشه عملیاتی مشترک و سروری یگانه نداشتند، عربها را تا آخر شکست دادن نتوانستند. قتیبه در این محاربه اول تلفاتی زیاد داده ناچار به مرو بازگشت و به نبرد نوبتی فتح بخارا آمادگی دید. از این بیبراری او حجاج ابن یوسف که سرداری بیواسطه قتیبه بود برآشفته امر داد که با کدام بهای نباشد بخارا را ضبط نماید. قتیبه سال 707 و 708 2 دفعه دیگر به بخارا هجوم آورده کوشش نمود که شهرهای کیش، نخشب و سمرقند را فتح کند، اما کوشش‌هایش نتیجه دلخواه نداد و هر 2 دفعه هم از قوه متحدی سغدیان و ترک ها شکست خورده دوباره به مرو بازگشت. قتیبه بعد تیاری جدی نهایت سال 709 باری 4 به بخارا هجوم آورد. وردان خداد که آن وقتها حاکمی مستقلی بخارا و مضافات های اطراف آن بود، از نو سغدیان و ترک ها را به مدد خواند. چنان که در بالا گفتیم، در عرفه اصطلاح عرب ها بخارا به 2 پادشاهگری مستقل، یعنی بخار خداد و وردان خداد تقسیم می شد و این پادشاهان با هم دیگر چندان سازش و مراسا نداشتند. با وجود این دسته های متحده ترخون، ختن خاتون، وردان خداد و اردوی 40,000 خاقانی ترک قرمگنون لشکری قتیبه را در میان بخارا و روستاهای رامیتن، خونبون و تاراب احاطه نموده به آنها ضربه های هلاکت آور می زدند. این لشکرکشی مکار بعدی بیبراری ها چون دید که در جنگ روبرو و مردانه غالب آمده نمی تواند، راه حیله و نیرنگ را پیش گرفت. به قول نرشخی، قتیبه به نزد اخشید سغد جاسوسان خیش و کسانی با اعتمادی ترخون را فرستاده باور کنند که عربها از بخارا پس از چندی بازگشته می روند و خاقانی ترک در این فرصت مناسب با لشکری آماده نبردش می خواهد سغد پرثروت و زیبا را به غارت برد. یکی از جاسوسان قتیبه، حیان النبطی، با ترخون پنهانی پیمان بسته از او 2 میلیون درهم صلحانه ستاند و متن قرارداد صلح را برایش پیشنهاد نمود. ترخون به خاطر نگاه داشتن حاکمیت خیش به دام قتیبه افتاده
اردوی ترک ها و سپاه دیگر اتفاقچیان را در میدان محاربه تنها گذاشت و از ادامه دادن جنگ دست کشید. قتیبه بعد این پیمان در حال به ترک ها و فداییان دیگری بخارا حمله آورده به قول طبری اعلان کرد که به هر سری از تن جدا شده رقیبانش 100 درم می پردازد. در نتیجه از سری محافظان بخارا پشتهای بلند گرد آمده شهر عاقبت تسلیم می گردد. قتیبه وردان خدات را با همه اهل و عیالش نیست کرده، هر دو ملک بخارا را متحد ساخت و یکی از مقربانش را دست نشان نمود. موافق معلومات نرشخی، قتیبه ابن مسلم بعد باری 4 اشغال کردن بخارا و سرکوب ساختن حمایتگران شهر مردم را مجبور نمود که نصف خانه اقامتی خود را به عربها دهند تا که آنها مردم غیر مسلمان را به دین مبین اسلام بلد سازند. این سیاست دیرتر وسعت یافته در شهرهای مرو، سمرقند، کیش، نخشب، فرغانه، چاچ و جمله قلمروی سوخت جاری گردید و صاحبان خانه مجبور بودند که غیر پرداخت خراج و جزیه باز احتیاجات خواجه های عرب را سامان دهند. در ابتدا آنهایی که اسلام می آوردند و ضروریت دینی را خالصانه ادا می کردند صاحب امتیاز گردیده از پرداخت جزیه سرانه آزاد و حتی به گرفتن مقدار درهم مشرف می شدند. قتیبه بعد فتح بخارا سال 710 شومان، کیش و نخشب را به آسانی ضبط نموده غنیمت‌های جنگی را تقسیم کرد و آماده نبرد نوبتی به سمت سمرقند شد. ولی در این هنگام شاه خوارزم به حضور او آمده برای فرو نشاندن اسیان برادرش هرزاد امداد پرسید. او سال 711 به خوارزم لشکر کشیده اسیان هرزاد را فرو نشاند و خوارزم شاه مجبور شد که با قتیبه عهدنامه بسته وصایت حاکمیت عرب را اعتراف نمود. در این هنگام قتیبه برای ستانیدن انداز وکیلانش را به حضور ترخون فرستاد، ولی ساکنان سمرقند از قصد لشکرکشی قتیبه و سیاست سازشکارانه ترخون به شور آمده او را برکنار می سازند و غورک را پیشوای خود قرار می دهند. ترخون پیر و ناامید گشته که هم اعتماد و دستگیری عرب ها و هم باوری آشوبگران سعودی را از دست داده بود، سال 710 اندرون زندان قبضه شمشیرش را به زمین و تیغش را به سینه نهاده خودکشی نمود. قتیبه با بهانه ستانیدن قصاص ترخون با دسته های حربی بخاریان و خوارزمیان سال 712 همراه برادرش عبدالرحمن به سمرقند هجوم آورد. سپاه متحده بیش از 20,000 قتیبه حصار سمرقند را محاصره نموده در دوام بیش از 1 ماه با 300 منجنیق و دسته های افسون تیراندازان قلعه را رخنه زدن می خواستند. سران سمرقند از پادشاهان چاچ و فرغانه و اردوی ترک ها امداد می پرسند، ولی ترک ها از خیانت ترخون آگاه شده و مردمی در محاصره مانده کمک کردن نمی خواهند. همین طریق محافظان سمرقند تنها مانده مجبور می شوند که صلح بندند و شرطهای گران عهدنامه قتیبه را بپذیرند. به قول طبری قتیبه با ایشان صلح کرد با 10 بار 1000 دیرم که هر سال بدهند و امسال 3000 سر
برده بدهند که اندر میان ایشان کودکی خورد نبود و نه مردی پیر و هرچه اندر آتشکده هاست از زینت هاشان برگیرد و بتان را بسوزاند. و موافق گفته همان مؤلف، بتها و جمله میخهای زرین و سیمین را گداختند که از آن 50,000 مسقال زر و سیم حاصل گشت. سپس قتیبه در جای آتشکده ها مسجدی ساخت و مردمی سوخت را به اسلام آوردن و نماز گزاریدن مجبور کرد. بعد استیلای سمرقند، قتیبه برادری دیگری خود عبدالله ابن مسلم را واری عرب ها در سمرقند قرار داده با سپاه افسون گذاشت و سوی مرو بازگشت. او هنوز به مرو نآمده خبر رسید که فداییان سغدی و اردوی ترک ها سمرقند را به محاصره گرفته حال عرب ها را بسا تنگ کردند. قتیبه با سپاه افسون بهار سال 713 هم بازگشته جان برادرش و لشکری عرب ها را نجات داد و ساکنان سمرقند را گرفتاری جزاهای مدهیش نمود. در اینجا قتل و غارت، تاخت و تاز